چی کار میکنی؟ دارم تو رو میبینم. یعنی میخوای منو تو عکس ببینی؟ تو عکس عصبانی نیستی، نه داد میزنی، نه با ناراحتی حرف میزنی، فقط داری لبخند میزنی. راستشو بگو، چرا اینقدر حالت خرابه؟ چی داری میگی؟ تو چی فکر کردی؟ یعنی یکی دستمو میگیره و با خودش میبره؟ نه خدا مرگم بده. چطور میتونم این فکر رو بکنم؟ پس برای چی اینقدر دلشوره داری؟ اگه فکر میکنی دیشب اشتباهی کردم، خب باشه، عذرخواهی میکنم. تو همون قضیه رو فراموش کن. اب نداره. اداره میری؟ آره. زود برگرد. چرا زود بیام؟ ساعت 8 باید بریم. میدونی چقدر طول میکشه حاضر شی؟ کجا باید بری؟ عروسی دیگه. آها، اصلا یادم نبود. انگار حالت بده ها. راستی بگو ببینم، شب اون سری مشکیه رو بپوشم؟ نه، ساری نیمتنه نپوش، خیلی جالب نیست، ممنون. آخه دانیال، اون ساری رو خودت برام خریدی. بریزشو که خودت دوخته بودی. نصف کمرت معلوم میشه. این چه حرفاییه که میزنی؟ دارم راست میگم مهوش. جالب نیست مردا لباس راحت بپوشن و دخترها نصف کمرشون رو بریزن بیرون. مردم که زل نگاهت میکنن، من خجالت میکشم. بعدش همونم حتما اونجاست، فکر میکنه به خاطر اونطوری پوشیدی. این مزخرفات چیه میگی دانیال؟ تو میدونی که لطفا از حرف من عصبانی نشو مهوش. دخترایی که کمرشون رو بیرون میریزن یا لباس حلقه‌ای میپوشن، جلوی مردای گشنه مثل یه دستمالن. من راحت نیستم. نمیخوام زنم جلوی یه میلیاردر مثل یه دستمال به نظر بیاد، فهمیدی؟ تو دیوونه ای، عقل نداری. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.